چی شدی؟ خوشحال به نظر میای. آره، من امروز خیلی خوشحالم. بالاخره دارم حس میکنم یه چیزی رو تو زندگیم دارم به دست میارم. زندگیمون دوباره مثل قبل میشه. همون لذت و آسایش، همون آرامش، یه خونه بزرگ که توش هر چی میخوایم فراهم باشه، هر چیزی. ماشینای بزرگ، حساب بانکی پر. بعدش توی خونمون یه باغچه خیلی بزرگ درست میکنم تا بچه‌هامون راحت بتونن اونجا بازی کنن. چیه؟ چرا میخندی؟ داری منو مسخره میکنی؟ نه، من مسخره نمی کنم احمد. بخواب. احمد من مسخرت نکردم. باور کن دروغ نمیگم. من از حرفات داشتم لذت میبردم. احمد بلند شو حرفاتو ادامه بده. احمد منو ببخش لطفاً. احمد کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.